تغذیه با لوله یکی از اون شرایط ویژه هست که خب در برخی از بیماران کاربرد داره. ما توی 3 تا ویدیو جداگانه می‌خوایم اصول کلی تغذیه با لوله، چه غذاهایی در تغذیه با لوله استفاده میشن و تغذیه با لوله چه مشکلاتی داره ها با هم بررسی کنیم. خب اول از همه بریم سراغ این که تغذیه با لوله به درد چه کسانی میخوره. کلا افرادی که نمیتونن به هر دلیلی از طریق دهان غذاشون رو به قدر کافی میل کنن، ما سراغ تغذیه با لوله میریم. حالا این افراد ممکنه توی شرایط کما باشن، سطح هوشیاریشون پایین باشه، یا اصلا مشکلات فک دارن، حالا شکستگی دارن، یا مثلا توده‌ای وجود داره که نمیتونن از طریق دهان این غذا رو میل کنن. در بچه‌ها هم شایع هست ممکنه علت‌های دیگه‌ای داشته باشه به خاطر رفلاکس یا علت‌های دیگه. این میشه گزینه‌هایی که ما سراغ تغذیه با لوله میریم. اصول کلیش چجوریه؟ این که میان یک لوله رو معمولا از طریق بینی وارد معده میکنن و از اون طریق مجرای مثلا غذاییمون رو ایجاد میکنن. ممکن است این لوله از طریق بینی نباشه، از طریق دهان باشه، یا مثلا داخل معده نباشه، داخل روده باشه که اونها شرایط خاص هست، زیاد به اون کار نداریم. معمول ترینش این است که از طریق بینی با یک کم لوبریکانت وارد میکنن و فقط با یه قورت دادن ساده این لوله وارد معدهش میشه و ما میتونیم از اون طریق غذامون رو بدیم. اینکه چه مواد غذایی یا چه موادی رو کلا از طریق لوله داده میشه، خب یک سری بحث مواد غذایی هست که توی ویدیو دوم جداگانه در موردش صحبت میکنیم. یک سری داروها هست که اونها حل میکنن از طریق میدن، و آب به صورت کلی ما اگه بخوایم به بیمارم آب بدیم از این طریق داده میشه. چه اصولی رو باید رعایت کنیم؟ چون معمولا حجم خیلی زیادی از مواد غذایی که داریم به بیمار میدیم مایعات هست. اگه ما نتونیم طبق یه برنامه‌ریزی خاصی به بیمار غذا بدیم دچار مشکل میشیم که در رابطه با مشکلات تغذیه با لوله در ویدیو سوم جداگانه با هم صحبت میکنیم. بهترین روش اینه که در بزرگسالان معمولا هر 4 ساعتی یک بار غذا داده میشه و در کودکان معمولا هر 3 ساعتی یک بار غذا داده میشه که مثلا بین 6 تا 8 وعده میشه. این تعداد وعده ها قابل تغییر هست بنا به شرایط خاصی که مثلا حالا کارشناس تغذیه براتون در نظر میگه، ولی حتما باید زیر نظر کارشناس تغذیه باشین، چرا که اگه ما نتونیم به تغذیه کافی برسیم ممکن هست با مشکلاتی مواجه بشیم که گفتیم در ویدیو سوم جداگانه بهش میپردازیم. سوال بعدی که معمولا وجود داره این هست که تا کی باید تغذیه با لوله رو ادامه بدیم؟ معمولا تا زمانی که فرد بیمار بتونه حجم قابل توجهی که از اون غذای که حالا غذای معمول هست رو دریافت کنه، که معمولا این حجم حدودش 50% در نظر میاد. یعنی فرد بتونه 50% غذا خودش رو بخوره. معمولا هم با چیزای خیلی ساده دیگه شروع میکنن، از آب و آب میوه ها بگیرین تا فرنی و حریره ها. بیمار بتونه آروم آروم بخوره، زمانی که انجی هم داره میتونه بخوره، مشکلی نیست. کم کم اگه دیدین قدرت بل به اون حد کافی رسیده میتونین با پزشکتون در میون بذارین و کم کم ما انجی رو خارج کنیم. اگر شرایط جوری بود که بیمار نتونست، یعنی سطح هوشیاری بالا نیامد یا به هر علتی نتونستیم تغذیه با لوله رو قطع کنیم، معمولا بیشتر از 3 ماه یا بیشتر از 4 هفته یا مثلا 2-3 ماه دیگه با پزشک یا جراحتون یه مشورت میکنین و قرار دادن پگ توصیه میشه. پگ به جای اینکه ما این لوله رو از طریق بینی بفرستیم، میان از طریق پوست. یه عمل جراحی ساده داره، معمولا گوارشی ها انجام میدن و یک لوله رو وارد معده میکنن که زیر پوست هم قرار، یعنی زیر پیرن هم میتونین قشنگ قرار بدین، لباس بندازین روش، اینا مشکل نداره و غذامون رو از اون طریق میدیم که خیلی راحت تر هست، احتمال عفونت و مشکلات اینجوری هم کمتر داره. این اصول کلی بود که در رابطه با تغذیه با لوله در ویدیو اول خدمتتون گفتیم. در ویدیو دوم سراغ مواد غذایی میریم که میتونیم از طریق لوله به بیمارمون بدیم. خب همونجور که گفتیم تغذیه با لوله شرایط خاصیه که برای برخی از بیماران استفاده میشه. تو این ویدیو که دومین ویدیو از مجموعه سگانمون هست، در رابطه با غذاهای مناسب برای تغذیه با لوله صحبت خواهیم کرد. خب به طور کلی در تغذیه با لوله ما میتونیم مواد غذایی رو به 2 دسته، مواد غذایی تجاری آماده و مواد غذایی خانگی تقسیم کنیم. مواد غذایی تجاری آماده که توی بازار ایران بیشتر به شکل پودر هستن، چه برای اطفالش چه برای بزرگسالش، به این صورت است که پودرهایی هستن، حالا شرکت‌های مختلف هم میزنن، مثل اینترامیل، مثل فستمیل، مثل پپتامن، مثل انشور و غیره. پودرهای تجاری آماده هستن شبیه شیر خشک که هر کدوم یک دستور تهیه خاص داره، روی جلد هر کدوم نوشته شده و اونها رو شما میایین با توجه به دستور عملش تهیه میکنین و در هر وعده به بیمارتون میدین که حالا این میزانش رو بهتره با یک مشاور تغذیه هماهنگ بکنین که بیمارمون دچار سوء تغذیه نشه. از فواید خیلی خوب اینها میتونیم بگیم که اولی که کالری مناسبی دارن، پروتئین مناسبی دارن، خیلی راحت حل میشن
و نیازی نیست مثلا به حالا دنگ و فنگ هایی که توی تغذیه با لوله معمولا سراغ میان، توی اینا نیست، خیلی آماده شما میاید اونا رو استفاده میکنیم. و یه خوبی دیگه این که دارن برای افراد مختلف مثل دیابتی ها، مثلا افراد کلیوی و غیره، انواع مختلفی هم توی بازار وجود داره. در رابطه با معایب شربتون میگیم بزرگترین عیبش اینه که اینها گران هستن و معمولا برای کسانی که یه کمی شاید با مشکلات اقتصادی دست و پنجه نرم کنن بتونه در طولانی مدت اذیت کننده باشه. توی بحث دوم که میشن غذاهای خانگی، معمولا وقتی میگیم غذای خانگی در رابطه با بیمار با تغذیه لوله، همه اولین چیز که ذهنشون سراغش میره این هست که یه آب سوپی بدیم به بیمار، یه سوپی مثلا خوبی درست کنیم و بیایم آبشو جدا کنیم و بدیم بیمار. این معمولا خیلی فرضیه اشتباهی هست، چرا که ما خیلی از مواد غذاییمون خوب از طریق لوله رد نمیشه، به خصوص مواد غذایی که از گروه غلات هستن، مثل نان ها، مثل برنج، مثل جو، مثل حالا جو دو سر و مواد غذایی این چنینی. اینها به خاطر اون بافت نشاسته‌ای که دارن اغلب کلات یا حالا لخته میدن و هی شما مجبورین آب اضافه کنین و در نهایت میبینید حجم زیادی از غذای بیمار رو آب دادین. به خاطر این نسبت هایی بین اون منوی غذایی که به شما میدن خیلی مهمه و بهتر است حتما زیر نظر یک کارشناس تغذیه منوی غذایی با توجه به سن، جنس و اون نیاز انرژی بیمارتون بگیرید که بتونید با لیست‌های جانشینی اونو مقایسه کنید و حالا عوض کنید. من به عنوان نمونه یک منوی غذایی بزرگسال رو توی قسمت دیسکریپشن قرار میدم، اگه دوست داشتین نیم نگاهی میتونید به اون بندازین که با یک کلیتی تقریبا متوجه بشید به چه صورت. مواد غذایی که در تغذیه خانگی استفاده میشه معمولا دو قسمت داره. یه قسمتشون پختنی هستن، یه قسمتشون که غیر پختنی، مثلا گوشتش، عدسش و حالا مواد غذایی این چنینی که شما میایین اونها رو میپزید، بعد اینها رو وارد مخلوط کن میکنید، به علاوه یک سری مواد غذایی دیگه مثل حالا پنیر، ماست یا حالا تخم مرغ آبپز، اینا رو داخل مخلوط کن میزنید و وقتی که کامل اونا رو مخلوط کردین از یک صافی عبور میدین و حالا به یه حجم معقولی که قرار هست کارشناس تغذیه براتون تنظیم کرده به اون میرسید. چند تا نکته در این حین مهمه. اول اینکه شما هرچه مخلوط کن بهتری داشته باشید، خب قاعدتاً اون مواد غذایی که قرار هست با هم مخلوط بشه و بلند بشه خب ریزتر میشه و راحت‌تر از اون صافی عبور میکنه و شما باقی مانده های غذایی کمتری دارید. توصیه میشه بیش از 1 یا 2 قاشق غذاخوری باقی مانده غذایی روی سطح صافیتون نداشته باشید، چرا که اگه داشته باشید یعنی غذاتون خوب مخلوط نشده. دومین چیزی که برام مهمه، معمولا بزرگوارایی که در طولانی مدت در تغذیه با لوله هستن این کار شاید نیاز باشه هر روز انجام بشه و اون قسمت پختنی شما میتونید در حجم‌های بیشتری بپزید و هر روز اون مقدار متناسب با نیاز رو بردارید و با قسمت‌های نپختنی خب مخلوط کنید. این کارش باعث میشه روند سریعتری شما طی کنید، نخواهید هر روز اون پخت و پز رو داشته باشید. و سومین نکته‌ای که برام مهم هست اینه که شما وقتی این غذا رو درست می‌کنید و مخلوط می‌کنید، صاف می‌کنید، همیشه پس ذهنتون هست اینکه این چه غذاییه، اینکه ترکیباتش به هم نمیخوره. از این طرف شیر داره، تخم مرغ داره، گوشت داره و این چنینی و حتی ممکنه بوی خوبی نده. باید به این دقت کنید که ما غذا رو که به بیمار میدیم، غذای کل روزه که داریم به صورت یک محلول قابل عبور از طریق لوله در میاریم که نیازهای بیمار هم تامین کنه و در ثانی اصلا این غذا قرار نیست بیمار تیست کنه و حس چشایش داخل باشه که حالا بوی خوبی میده یا بوی بدی میده و کلا از روی لوله رد میشه، از روی زبان رد میشه و وارد معده میشه. پس این نکته هم حواستون باشه. اینها وعده‌های غذایی اصلی هستن که گفتم غذای تجاری، چه غذاهای خانگی. بعضی از افراد دوست دارن غذاهایی به عنوان میان وعده هم بدن، مثل آب میوه‌ها، حالا شیرموز یا شیر بادام و این چنین، که باید حتما دقت کنید اسمش همراشه میان وعده ها. یعنی اگه شما میان وعده صبح میخواین قرار بدین یا میان وعده عصر، اینا باید ساعتمند باشه و بین وعده‌های اصلی باشه. و دوم اینکه اول پس ساعتش مهمه که میان وعده باشه و دوم اینکه حجمش حجم مشخصی باشه. معمولا بیشتر از 100 سی سی یه لیوان بار مصرف اینا توصیه نمیشه شما میان وعده بدید، چرا که حجم شکم بیمار رو پر میکنید و از اون طرف ما با مشکلات بعدیش مواجه میشیم. یه نکته مهم دیگه هم که در رابطه با غذای خانگی وجود داره این هست که شما غذایی که درست میکنید برای حجم 24 ساعت هست و باید اون رو داخل یخچال قرار بدید و هر بار به اندازه اون میزان مصرفتون، مثلا 300 سی سی، 400 سی سی، هرچی
از توی یخچال خارج کنین و بذارین توی اتاق به دمای اتاق برسه و بعد به بیمارتون بدین. بهتر هست که قبل از اینکه از اون حجم اصلی بردارین یکم به همش بزنید، چرا که ممکنه برخی از مواد غذایی ته‌نشین بشن، و اینکه حتما بذارین به دمای اتاق برسه و با دمای سرد به بیمارتون ندین، چرا که میتونه باعث مشکلات گوارشی بشه. خب این کلیت مواد غذایی در تغذیه با لوله بود. در ویدیو سوم در رابطه با مشکلاتی که تغذیه با لوله ممکن هست برای افراد مختلف به وجود بیاره با هم صحبت خواهیم کرد. خب اگه یادتون باشه در رابطه با تغذیه با لوله ما 2 تا ویدیو جداگانه رفتیم که در اون اصول کلی تغذیه با لوله و اینکه چه غذاهایی در تغذیه با لوله استفاده میشه رو خدمت شما عرض کردیم. توی این ویدیو می‌خوایم در رابطه با مشکلاتی که ممکن هست در افرادی که تغذیه با لوله میشن پیش بیاد رو با هم بررسی کنیم. خب اولین و مهمترین مشکلی که در تغذیه با لوله ما نگرانش هستیم بحث آسپیره هست، یعنی اینکه غذا از معده یا حالت لوله وارد دستگاه تنفسی و ریه بشه که این برای ما مشکل ساز هست. چند تا نکته که باید حتما انجام بدین هست که همیشه زاویه تختتون زاویه مناسبی باشه، یعنی بین زاویه سر بیمار بین 30 تا 45 درجه قرار بگیره و در اغلب موارد در طول شبانه روز ما می‌خوایم این زاویه حفظ بشه، مگر اینکه بخوایم بیمار رو ساکشن کنیم، یعنی بیمار تراک داشته باشه و بخواید شما ساکشن کنید که اون موقع میگن بیمار باید در حالت صاف قرار بگیره. دومین بحثی که معمولا پیش میاد بحث یبوست هست که خیلی شایع هست در بیمارانی که تغذیه با لوله میشن. علتش این هست که اغلب این بیمارانی هستن که فعالیت بدنی خیلی کمی دارن و همیشه در بستر هستن. خب این کمبود فعالیت منجر به یبوست میشه. کارهایی که ما میتونیم بکنیم که خب شما مثلا از توی میان وعده ها بیاین از اون آب میوه هایی که یکم مسل‌تر هستن مثل آب آلبالو، مثل آب مثلا انجیر بزنین خیس بخوره، آبش رو به عنوان آب میوه به بیمار بدین، یا اینکه مثلا میوه های کوچیک درختی مثل آب سیب اینها رو خدمتشون بدین، اینا کمک میکنه که مسل باشه. یا اینکه مثلا توی هر وعده هنگامی که میخوایم بهشون بدین یک قاشق مرباهای روغن زیتون اضافه کنین، کمک میکنه شکم بهتر کار کنه. و حالا اگر بیش از 2 یا 3 روز شد و شما همه این کارا رو هم انجام دادید، از نکاتی که گفته شد هم استفاده کردین، حتی از منوهای مربوط به یبوست که برخی موقع همکاران ما خدمت شما میدن استفاده کردید و هنوز شکم بیمار کار نمیکنه بعد از 2 الی 3 روز، اون موقع بهتر از شما سراغ داروها برید و از پزشک کمک بگیرید و داروهای مثل لاکتالوز، مثل امو، بیزاکودیل اینا رو برای بیمار استفاده کنید تا شکم بیمار کار کنه. خیلی هم مهم هست شکم بیمار به صورت طبیعی کار کنه، چرا که یکی از مهمترین بحثایی که در مشکلاتی که در بیمارانی که تحرک ندارن همین تجمع سموم در بدن هست. مشکل بعدی که ممکن است شما دچارش بشین بحث اسهال هست. اسهال هم خب اول از همه باز ما به صورت تغذیه سعی می‌کنیم خب مدیریت کنیم، یعنی که شما میتونید از کشک استفاده کنین، از ماست بیشتری استفاده کنین، ماست‌های پروبیوتیک، یا اینکه از لعاب برنج استفاده کنین. اینا همش کمک می‌کنه که مثلا شکم بیمار بهتر کار کنه، یا از منوهای مربوط به اسهال که همکاران ما میدن استفاده کنید. اولین گاممون هست. اگر شد خب ترجیحمون بر این هست، اگر نشد باز سراغ داروها میریم و از پزشک کمک میگیریم. حالا لوپرامید یا سایر داروها کمک میکنه که شکم بیمار بهتر بشه. شایعه بعدیمون سوء تغذیه است، به خصوص برای اون افرادی که روی تغذیه با لوله هستن و خودشون میان منوهای غذایی میبندن یا تعداد وعده ها رو حالا خودسر کم یا زیاد میکنن. خب این سوء تغذیه معمولا پیش میاد. از کجا بفهمیم بیماران دچار سوء تغذیه شده یا نه؟ بهتر است که از 1 متر نواری ساده بیان استفاده کنیم و دور بازو یا دور ساعد پا رو حتما اندازه‌گیری کنین، جایی که بافت مایچه بیشتری داره و اون رو یه جا یادداشت کنین. مثلا من در این تاریخ اندازه‌گیری کردم دور مثلا بازو و 22 سانتی متر و اینو در فواصل مختلف زمانی حتما یادداشت کنید و بتونین با هم مقایسه کنید. اگه این مقدار داره کم میشه، یعنی من غذام خوب نیست و نیاز هست که به تغییراتی در غذام انجام بدم، با مشاور تغذیه حتما صحبت کنم بتونم به اون کالری و پروتئین هدف برسم. پس یکی از اون چیزایی که باید حتما نگران باشه همین سوء تغذیه است. نگرانی بعدی اون معمولا کمبود ریزمغذی ها هست که کمبود ریزمغذی ها شایع ترینش کمبود ویتامین دی هست، به خاطر اینکه بیمارا اغلب در بستر هستن و در معرض آفتاب قرار نمیگیرن. حتما سعی کنید ویتامین دی رو بدین و به طور کلی میتونید مولتی ویتامین برای بیمارتون در نظر بگیرید. اگه از پودهای خونگی، از پودهای تجاری استفاده نمی‌کنید، بیشتر سمت غذاهای خونگی هستین، بد نیست که از امگا 3 هم حالا در هفته 2 الی 3 بار هم یک کپسولش استفاده کنین. کمک میکنه که کمبودهای مواد مغذی برطرف بشه. بحث شایع بعدمون انواع عفونت‌ها هست که این عفونت‌ها
میتونه ناشی از غذا باشه. توی بحث بهداشت ظروف اون شیکرها و مخلوط کن و ظروفی که استفاده میکنین حتما دقت کنید. توی بحث عفونت یک علت دیگه که ما معمولا منجر به عفونت میشه بحث خود ماندگاری NG هست، یعنی در فاصله های زمانی زیاد یک لوله تعویض نشه و همچنان در دستگاه گوارش بیمار قرار بگیره، خودش محل عفونت هست. و اینکه بیمار بیشتر از 3 تا 4 ماه روی تغذیه با لوله بمونه که ما توی ویدیو اولم توصیه کردیم. بیشتر بهتره که شما سمت پگ برید و زیاد موندن تغذیه با لوله در زمانهای خیلی طولانی از طریق بینی توصیه نمیشه، چرا که خودش میتونه محل عفونت باشه. و در نهایت اگه بخوام جمع بندی کنم، تغذیه با لوله یک شرایط درمانی ویژه خاص هست که نیاز داره واقعا با یک مشاور تغذیه همیشه همراه باشید، چرا که چه شما میخواین از پودرهای تجاری استفاده کنید، چه بخواید از غذای خونگی استفاده کنید، چه بخواید تو بحث پایش مواد غذایی بیمارتون رو فالو کنید و دنبال کنید، نیاز هست که همیشه با یک مشاور تغذیه همراه باشید که بتونید نیازهای درست و صحیح غذایی بیمارتون رو به حد کافی بشناسید. امیدوارم این 3 تا ویدیو به درتون خورده باشه و بتونه برای شما کمک کننده باشه. ممنون که این ویدیو رو دیدید. منتظر ویدیوهای بعدی ما باشید.